سلام دوستای خوبم، امیدوارم که حالتون عالی باشه. رسیدیم به درس 30 از کتاب Collocations in Use. بریم با تایتل ورک شروع بکنیم این درس رو که درباره در واقع فرق بین jobs, career و work هست که ببینیم چه کالوکیشن هایی میتونن با این کلمات بیاریم. میتونیم با job و career و work استفاده بکنیم و حالا یه سری از عبارت های دیگه رو در پارت B و C در این مورد یاد بگیریم با هم. خب بریم شروع بکنیم. ممنون میشم که اگر که چنل ما رو سابسکرایب ندارید همین الان سابسکرایب رو بزنید و اگر که ویدیو رو تا آخر دیدید و این ویدیو رو دوست داشتید ممنون میشم که لایک بکنید. خب بریم شروع بکنیم با پارت اول که راجع به کالوکیشن هایی هستش که به همراه جاب میاد. ولی قبل از اون یه نگاه بندازیم به تایتل که درباره جابز، کریر و ورک هست. جابز در واقع بین این سه کلمه قابل شمارش هست، اسم قابل شمارش هست و حالا به شغلی میگیم که جهت تأمین مخارج زندگی باشه و کریر هم حالا شغلیه که در طول زندگی شما دارید به صورت طولانی مدت و کریر و ورک جفتشون uncountable هستن، یعنی غیر قابل شمارش هستن. ورک هم کاریه که حالا انجام میشه رو ما وظیفمون هست که انجامش بدیم. حالا میتونه اون کار در خونه باشه، میتونه بیرون باشه و صرفا برای جهت تأمین مخارج زندگی نیستش. خب بریم سراغ پارت اول که مربوط میشه به کالوکیشن های جاب. اولینش a fulfilling job. A fulfilling job به معنی رضایت بخش، شغلی که بهتون حس خوبی بده میگیم fulfilling job. A fulfilling job شغل رضایت بخش. A fulfilling job. عبارت بعد a demanding job. A demanding job به معنی شغلی که پرمسئولیت باشه. A demanding job. Demanding job شغل پرمسئولیت که مسئولیت خیلی زیادی رو شما توی اون کار باید انجام بدید. A steady job. A steady job. A steady job یعنی شغل ثابت. A steady job شغلی که ثابت باشه و شما مدت حالا طولانی اون شغل رو دارید به صورت ثابت و حالا مثلا بابتش حقوقی رو دریافت میکنید. To offer someone job. To offer someone job یعنی پیشنهاد دادن شغلی به شخصی. To offer someone a job. وقتی شما یک شغلی رو به یه شخصی میخواین پیشنهاد بدین میشه offer دادن. وقتی offer میدین someone یعنی به یه نفر یه شغلی رو، یه جابی رو. To offer someone a job. عبارت بعد a permanent job. A permanent job یعنی شغل دائمی. A permanent job یعنی یه شغلی نیستش که شما فعلا فقط داشته باشید. A permanent job شغلیه که دائمی باشه، شغل دائمی. A permanent job. To apply for a job. To apply for a job همونطور که میدونید apply کردن به معنی درخواست دادن برای یک کاری، یک شغلی. پس اینجا در این قسمت وقتی میگیم to apply for a job یعنی این که برای یه شغلی درخواست میدیم. To apply for a job. High-powered job. A high-powered job. حالا a high-powered job چی هست؟ An important job یعنی یه شغل خیلی مهم. یعنی چی حالا مهم؟ یعنی که خیلی قدرتمنده، خیلی اون شغل با نفوذ زیادی داره. پس اون میشه a high-powered job. An important job در معنای ساده ترش و سطح بالاتر پیشرفته تر میگیم a high-powered job. High-powered job شغلی که قدرتمند باشه و با نفوذ باشه، مهم باشه. خب بریم سراغ پارت بعدی که مربوط میشه به work. کالوکیشن هایی که با work همراه میشن. اولین کالوکیشن همونطور که از اسمش مشخصه کامپلیت کردن یک کاری. To complete work به معنی کامل کردن یک کاری، تموم کردن کاری. پس to complete work. عبارت بعد available to start work. Available به معنی در دسترس بودن، یعنی آماده انجام کار بودن. کسی که آماده انجام کاری باشه میشه available to start work. Available to start work معمولا اینجوریه که کسی که میره یه جایی اپلای میده و درخواستش قبول میشه حالا میگه که من حالا چه تاریخی، مثلا ازش میپرسن که چه تاریخ شما میخوای شروع به کار بکنید. خب what date مثلا are you available to start work یعنی چه تاریخ آماده ای که چه روزی آماده ای که بیای سر کار. پس available to start work.
عبارت بعد to take on work. To take on work به معنی کار گرفتن. To take on work. گرفتن کار. To take on work. خب to work closely with. To work closely with به معنی اینکه به یه شخصی با همکاری که حالا خیلی نزدیک باشه بهش کار بکنید میشه to work closely with. To work closely with با همکاری و نزدیک بودن به کسی حالا کار کردن. To work closely with. To work closely with. تلفظ closely رو دقت بکنید صدای سم ده. Closely. Close نیست. Closely. To supervise work. To supervise work به معنی نظارت کردن روی کار. To supervise work. To supervise work. To carry out work. To carry out work. To carry out work به معنی انجام کار. To carry out work. Carry out به معنی انجام دادن. حالا work هم که کار هست. To carry out work. خب بریم سراغ پارت سوم که مربوط میشه به عبارت ها و کالوکیشن های career. خب عبارت های مربوط به career. اولین عبارت این قسمت هست to embark on a career. To embark on a career. حالا این به چه معنی است؟ To embark on a career به معنی to start a career هست. یعنی استارت زدن کاری، شروع کردن یه کاری، یه شغلی. خب این قسمت نمبر 2 نوشته خودش برای شما. این قسمت برای شما نوشته start a career یعنی استارت زدن یه شغلی. To start a career. To start a career میشه to embark on a career. To embark حرف اضافه رو دقت کنید. To embark on a career. عبارت بعد to have a career in. مثلا من میخوام بگم شغلم اینه. مثلا میتونم بگم to have a career in medicine. یعنی شغلم پزشکیه. To have a career in medicine. میتونید to have a career هم در مورد شغلتون بگین. A brilliant career به چه معنی هست؟ به معنی شغل خیلی درجه یک، شغل عالی. A brilliant career. A brilliant career. شغل درجه یک و خیلی پرفکت و عالی باشه میگن brilliant career. A career takes off. A career takes off. تو part 3 definitions رو نوشته. A career starts to become very successful. A career starts to become very successful. یعنی شغلی که شما شروع کنید که خیلی توش موفق بشین. To become very successful رو میگن a career takes off. یه شغل رو یعنی شروع بکنی و در اون خیلی موفق باشی. شروع کردن یه شغلی و موفق شدن در اون. A career takes off. عبارت بعد a promising career. A promising career همونطور که از promise که از قول دادن و تعهد دادن میاد یه شغلی که آینده داشته باشه، آینده دار باشه رو بهش میگن a promising career. A promising career. A promising career. عبارت بعد to climb the career ladder یعنی پله های ترقی رو، پله های پیشرفت رو توی کار بالا رفتن. ladder همون نردبون میشه دیگه. career ladder پله ها یا نردبون شغلت رو بالا رفتن. to climb the career ladder. To climb the career ladder یعنی پله های ترقی و پیشرفت رو بالا رفتن. عبارت بعد her career lasted. Her career lasted یعنی شغلش انقدر طول کشید. حالا مثلا اون یعنی توی برهه زمانی توی اون کار بوده و حالا میخوام بگیم که این مدت زمان توی اون کار بوده و مثلا دیگه اون شغل رو نداره. Her career lasted یعنی طول کشید انقدر مدت زمان شغلش. At the height or peak of your career. At the height or peak of your career یعنی در نوک یا قله بالای شغلت بودن رو میگن at the height of your career یا at the peak of your career. پس به معنی در قله شغل بودن at the height یا at the peak of your career. خب بریم سراغ عبارت بعد to wreck or ruin someone's career. این یعنی سابقه شغلی کسی رو خراب کردن. ruin به معنی نابود کردن، wreck هم همون معنی رو میده و وقتی میگیم to wreck or to ruin someone's career به معنی این که شغل کسی سابقه شغلش رو نابود کردن، خراب کردن. To wreck or ruin someone's career.
این بود از آخرین عبارت این قسمت. بریم سراغ پارت B. Job adverts. Do you have a good knowledge of the fashion industry? Do you have a good knowledge of the fashion industry? میگه آیا شما اطلاعاتی دارید درباره صنعت مد؟ درباره صنعت مد آیا شما اطلاعاتی دارید؟ Do you have a good knowledge of good knowledge؟ اطلاعات خوبی درباره fashion industry. Fashion industry یعنی صنعت مد. Do you have experience in sales? Have experience به معنی تجربه داشتن. آیا شما توی سیل توی فروش تجربه دارید؟ Do you have experience? Have experience in sales. حرف اضافه in sales استفاده میشه. Are you a good team player? Good team player, a person who cooperates well with other people. A person who cooperates well with other people. کسی که با دیگران همکاری میکنه، همکاری داره. So, are you a good team player? همکار تیمی خوبی هستید. Are you a good team player? Are you looking for a stimulating working environment? Are you looking for آیا شما دنبال یک محیط کاری مهیج هستین؟ Stimulating working environment. دقت بکنید stimulating معنی محرک، مهیج هستش. خب stimulating working environment. خب would you like to be an integral part of a close team? Or would you like to be an integral part of a close team? Integral part یعنی یه پارت ضروری، یه پارت خیلی مهم، necessary. Integral part of a close team از یک تیمی که خیلی با هم نزدیک کار میکنن، همکاری نزدیکی دارن، شما پارت ضروری اون میخواین باشین، پارت مهم اون کار تیمی میخواین باشین. Would you like to be an integral part؟ میخواین پارت ضروری یک مثلا تیمی که با هم همکاری نزدیکی دارن باشید. عبارت بعد We can offer you job satisfaction and generous benefits. We can offer you ما میتونیم بهتون پیشنهاد بدیم یه شغل رضایت بخش job satisfaction and generous benefits. Generous benefits به معنی مزایا یا پاداش اضافه. Generous benefits که به معنی good rewards for work, not just salary but also perhaps a company car, good holiday entitlement, etc. میگه حالا نه فقط اون حقوقش باشه، ولی که حالا میتونه حالا ماشین شرکت باشه، a company car باشه, good holiday entitlement مستمری تعطیلات باشه, good holiday entitlement. Vacancy must be filled within 3 weeks. در طول 3 هفته vacancy must be filled. این جای خالی شغل باید پر بشه. vacancy جای خالی must be filled باید پر بشه، fill بشه. The job must be offered to someone and accepted. یعنی باید به یه نفری حالا پیشنهاد بشه و اون accept بشه اون شغله. پس vacancy must be filled within 3 weeks. این از پارت B. بریم سراغ پارت C. پارت C. Things you might do at work. چیزایی که حالا توی سر کارتون ممکنه که انجام بدید. Bella has a job as a PA. بلا شغل داره، یه شغلی داره، شغلش به عنوان as a PA، به عنوان personal assistant هست. یعنی منشی یا دستیار شخصی حالا اون شرکت یا اون حالا رئیسی که داریم به عنوان دستیار شخصی و منشی شخصی اون شخص کار میکنه. پس as a PA. So has a job یعنی has a job as a PA. Basically her role is to take charge of her boss. Basically شغلش اینه که نقشش اینه که اساساً شغلش اینه که her role is to take charge of her boss. یعنی مسئولش کار رئیسشه. Take charge of یعنی مسئول چیزی بودن. Take charge of her boss who is not a very organized person که شخص خیلی منظمی نیست. Who is not a very organized person. Organized person یعنی شخص منظم. Not a very organized person. And make sure nothing goes wrong. حواسش هست، این اطمینان رو میده که همه چیز بد پیش نره، اشتباه پیش نره. Nothing goes wrong. Nothing goes wrong. Goes wrong. She makes appointment for her boss and she makes sure he keeps his appointments. اون قرار ملاقات ها رو تنظیم میکنه، فیکس میکنه. She makes appointments for her boss برای رئیسش and she makes sure he keeps his appointments. یعنی اون حواسش هستش که مطمئن میشه، اطمینان حاصل میکنه که اون رئیسش یعنی سر وقت حاضر بشه سر قرارش. She makes sure he keeps his appointments. He keeps his appointments. He keeps
his appointments. She spends a lot of time answering the phone and fielding telephone calls. میگه اون وقت زیادی رو میگذرونه spends a lot of time answering the phone به تلفن پاسخ دادن and fielding telephone calls on his behalf. On his behalf یعنی به نمایندگی از رئیسش. On his behalf به نمایندگی از شخصی. حالا این چون رئیسش بوده on his behalf یعنی منظورش به نمایندگی از رئیسش هست، پس خیلی مهمه. On his behalf. Fielding telephone calls در واقع به معنی dealing with all the calls she can handle herself and only putting the most urgent ones through to her boss. یعنی میگه که همه تلفن‌ها رو جواب میده به غیر از حالا این تک و توک این تلفن‌هایی که خیلی ضروری باشن اونها رو جواب نمیده و رئیسش اونها رو جواب میده. پس اونایی که most urgent باشن و رئیسش جواب میده. Fielding telephone calls پس به معنی تماس رو جواب دادن به غیر از اون تلفن‌های ضروری هست. When her boss has to travel وقتی که حالا رئیسش باید سفر بکنه she makes the reservations for him. چیکار میکنه؟ رزرو میکنه براش. When her boss has to give a presentation وقتی رئیسش باید ارائه بده give a presentation به معنی ارائه دادن she makes all the preparations that are required including making photocopies of any papers that it needs. میگه she makes all the preparations that are required یعنی همه مقدمات رو آماده میکنه، فراهم میکنه. makes all the preparations that are required اونهایی که نیاز هست رو فراهم میکنه including کپی کردن including یعنی اون کارهایی که باید انجام بده میشه شامل making photocopies کپی گرفتن of any papers that he needs از حالا تمام پیپر هایی که اون نیاز داره. making photocopies of any papers that he needs. She arranged meetings for him and she takes the minutes at the meetings. یعنی اون جلساتش رو ترتیب میده، نظم میده، اونا رو نظم‌دهی میکنه for him and she takes the minutes at the meetings. صورت جلسه میکنه توی جلساتش. She takes the minutes. Takes the minutes یعنی keeps the official record of a meeting. یعنی اون چیزایی که لازمه توی میتینگ باشه رو صورت جلسه میکنه. یک ثبت رسمی ازشون نگه میداره. keeps the official record of a meeting. پس صورت جلسه میکنه at the meetings. Bella is a very well organized person. یه شخص خیلی منظمیه. She keeps a record of everything she does at work and sets herself targets. میگه که یادداشت و ثبت میکنه. keeps a record of everything she does at work. اون کاری که توی تایمش انجام میده رو keeps a record میکنه، ثبت میکنه of everything she does at work and sets herself targets و برای خودش هدف گذاری میکنه. من این قسمت تکست مینس رو براتون خط میکشم که معنی این پارت تو دیفینیشنش هست. خب keeps a record of everything she does at work and sets herself targets. برای خودش هدف گذاری میکنه. targets یعنی هدف گذاری. sets herself targets. She does her best to achieve her goals. همه تلاشش رو میکنه. She does her best to achieve her goals. برای اینکه به هدفش برسه، برای اینکه به هدفش achieve دستیابی پیدا کنه به اهدافش. best to achieve پس she does her best to achieve her goals. Every morning she makes a list of everything she needs to do. هر roz صبح یه لیستی مشخص میکنه. makes a list، یه لیستی درست میکنه از همه چیزایی که باید انجام بده. Today the first thing on her list is hand in my notice. اعلام استعفا کردن. hand in my notice. resign به معنی استعفا دادن. inform her boss she's planning to stop working for him. حالا به رئیسش اطلاع بده که یه جور میخواد کارش استاپ بکنه. پس امروز today the first thing on her list the first thing یعنی اولین چیز توی لیستش hand in my notice اعلام استعفا بکنه. but she's not going to take early retirement. اون نمیخواد که بازنشستگی پیش از موعد بگیره. take early retirement یعنی بازنشستگی خیلی زود. early retirement رو نمیخواد، پیش از موعد رو نمیخواد. she's got a new job where she will be the boss. یه شغل جدید پیدا کرده and will have her own PA یعنی اینکه یه شغل جدیدی پیدا کرده و where she will be the boss که اونجا قرار رئیس باشه و PA خودشو داشته باشه یعنی personal assistant خودشو و منشی شخصی خودش رو خواهد داشت. will have her own PA. پس she's got a new job where she will be the boss and will have her own PA.
این بود از پارت آخر. حتما عبارت‌ها رو زیاد تمرین کنید، عبارت‌هایی که توی متن خیلی عبارت‌های کاربردی و جالبی هستن. ممنون میشم که اگر ویدیو رو دوست داشتید لایک بکنید و توی کامنت ها نظراتتون رو برای ما بذارید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.